درود و 200 بدرود خدمت شما خانم ها و آقایان دوست داشتنی. خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه از کانال یاشار گیمز و قسمت 10 بازی درگنز داگما 2 که چه جالب دقیقاً 12 ساعت پیش داشتیم قسمت 9 ضبط می‌کردیم. الان بعد از گذشته اون ساعت ها رسیدیم به قسمت اون. ایول آقا عرض کنم خدمتتون که در قسمت قبلی رفتیم ماموریت فرعی اون یارو الف گویندیر کی بود، اون رو رفتیم انجام دادیم. به شهر الفا یک سری زدیم، آربور اگه اشتباه نکنم. ماموریت فرعیش رفتیم، برگشتیم اومدیم وکیشن رو تغییر دادیم از آرچر که بودیم روی واریور، یه ذره واریور هم بچرخیم بدک نیست. چند تا موضوع جدید من متوجه شدم، اینکه عرض کنم خدمتتون که استات های شما به نسبت لول اپی که میشید به نسبت وکیشنی که دارین باش بازی میکنید میره بالا. میدونید اینو خیلی جالبه برام. و مثلا اگه آرچر باشید یا مثلا تیف باشید استامیناتون بیشتر از خونتون میره بالا، اگه واریور باشید دمیجتون بیشتر از مثلا دفاعتون میره بالا. مثلا چیزای این شکلی که هر لولتون تغییر میکنه. مثلا به لول 60 برسید رسما دیگه استاتتون به نسبت اون وکیشنایی که بازی کردید خیلی نکته جذاب و باحالی بود، گفتم بهتون بگم. خب قرار شد براتون یک ویدیو ضبط می‌کنم یا نه؟ براتون یه استایل جدید بزنم، داشت ضبط می‌شد، اشکال نداره. از الان به بعد بریم و بهتون نشون بدم و باقیش رو در داخل گیم پلی با هم دیگه صحبت کنیم. 3 2 1 و لطفا لسته اجازه بدید اینو بردارم. اتاق رو ازم تمیز کردم، دوباره دو سه روز بود دست نزده بودم، برق انداختم قشنگ. اولریکام رفتیم به شهرشون و گفتن آقا نیست و یه ذره داستان‌های کناره داشت و فرار کرد و یه یارو از سمت ملکه اومده بود اینو انداخت بیرون رسما و گفت اصلا تو خیانتکاری، از اینجا کلا باید بری. آقا اینم استایل جدیدمون. به به همونطور که می‌بینید تنین رو به واریور تبدیل کردم. استایل متفاوت جنگجویی. گفتم چند ستی هم اینجا بشیم. دو تا پان جدیدم داریم، یکیشون کوکوه، یه پیرمردیه بنده خدا، سورسرره، ساحر است، جادوگر نیست. و آقا اینم از استایل فعلی تنین. پشت سرش هم نگاه کنید، شنرش قرمز کردم، گفتم یه ذره استایلش کلا تغییر شه دیگه، تغییر کنه، یه ذره حال بده بهمون. و اصلاش هم که بکشه طبیعتا متفاوت میشه به این شکل. با آر یک دفاع میکنه کلا و بعد دایره بزنی میتونی مثلا جهتش هم درجه عوض کنی که خب اینا هم خیلی چیز خوب و مهمیه. ضرباش هم ساده داره و قدرتی. چه خفن بودیم. و قدرتی هم گرفتم براش دیگه. حالا در آینده میریم و متوجه میشیم که چیه. یه استایل خیلی جذابی هم داره، دستشو میذاره رو شمشیرش، من خیلی حال میکنم باشه. آقا بیا اینجا صبر کن خودم بهت میگم بعد چیکار کنیم. آقا اینم از این یه ذره لول اپش کردم. این از کوکو به جای اینکه یه دونه آرچر بگیرم این دفعه یه دونه سورسری گرفتم ببینم، ساحر گرفتم ببینم چطور میشه. و همونطور که میبینید داداشون قیافه خوبی هم داره، خوشم از قیافش. بیشتر تمرکزشون رو دمیج زدن به دشمنا هستش. سمیو هم که میبینید سالم و سرحال. بعد جدیدا متوجه شدم که کاراکتراتو میبرن دیگه، مثلا بقیه انتخابش میکنن. همونجوری که ما میریم پانا رو انتخاب میکنیم، مثلا این پان منم میره مثلا تو بازی تو مثلا ممکنه بیاد و تو اون رو انتخاب کنیم. بعد جدیدا احساس میکنم که سمیو رو خیلی زیاد برمی‌دارم، مثل که کاراکتر خوبی ساختن، راضیان ازش. خیلی خب اینم از این. و یه دونه بران بیلدون هستش که من بهش میگم برانی، شبیه کیک برانیه چون و حال میکنم باش. این یکی میجه، این دیگه تمرکزش قدرت دادن به ماست و این داستانا. آقا اینم از این. ماموریت ها هم اجازه بدید حساب کوست ها زده باشیم. آیتم جدید دارم. اینا از تو چیز برش. رفتم راستی آیتمام خالی کردم، آیتمای جدید برداشتم. بعد لباسای مهمونی رو هم دارم که اگر خواستیم عوضشون کنیم طبیعتا بریم سراغ مهمونی. فقط قبل از اون اجازه بدید بریم تو کوست. اینو کوست چیه. راستی این پسره دوباره اومد، همونجوری که داشتم لباسامو عوض می‌کردم دوباره اومد گفتش که من یک جای دیگه قرار دارم، اگه خواستی بیا. که الان مثلا بذار بریم کجاست. نه اینجا نه، جنابسا کوست بزن روین و لوکال مپ. بودن جای آربوره دیگه رسما. عجب. این هم از این آقا. و فعلا دیگه رو نمیریم چون دیگه مخصوصا آخرش بگیرز تیلو خیلی دوست دارم برم ببینم چیه داستانش، ولی احساس میکنم بعد نمایش بخونم چون نفهمیدم که این از آخر چی کار میکنه. FC can't find و اینجوری داداشا. به روستای هارو بعد برگردیم حقیقتا که شاید بعدک نباشه. الان بریم یه سری بهش بزنیم. به باثال بعد بریم شهر عرض کنم خدمتتون چیزها. بریم چیز بریم یه سر بزنیم به این داداشمون
که تو زندان بود و آره این داداشون هم به اون گفت آقا برو تو تبینه که منتظرته. آره این برو تو تبینه که منتظر بریم تو تبین بریم واقعا که منتظرمون یا چی. چه حالی داد. بازم کیه؟ کیه منتظر ماست؟ حتی فکر کنم شبانه بعد چیز کنیم. شبانه بعد ببینیم چی میشه. بذار شبش کنیم ببینیم کیه آقا متوجه میشیم کی به کیه. آقا اون تامو بگذاریم. پس تایم کن لطفا مرسی. خوابمون هم زدیم همه چیم اوکی. قربونت دارم. گوربای خوشگلی هستی. با این دوشون صحبتی بکن. بله. شبش کنیم هنوز خیلی خلاته. صبح کی میاد این خب خودش. یه بار دیگه پس تایم لطفا. حل آقا فکر کنم شب شد دیگه نه؟ بله شب شد. بذاریم با این دوشون صحبتی داشته باشیم. هیچ حرفی نزد. یا به نظرم حرف خاصی نزد. گفت بذاره چیزا ما خاص صحبت میکنه برخورد میکنه این دوستانا. به نظر این خبری نی و این دوشون که اینم خبری نیست. بذار یه برند صحبتی داشته باشیم و بهش بگیم آقا ما اون جای چیزو پیدا کردیم. There is much we ought to tend to. We ought to strengthen your majesty's claim as a true arisen. آره بذار این بود. You discovered this in the gracious hands vaults, you say. میگه که خب پس در gracious hands vault اون جایی که رفتیم پایین اون محله رو پیدا کردی. خیلی خوبه. I imagine it would indeed be sufficient to entice the learned magistrate to leave his cell. خب میگه الان شاید وقت بعدی نباشه که بری به اون یارو بگی که آقا از چیزت بیا بیرون از چیز بیا فرار کنیم. ایزن دیگه. خیلی خوب. الان رسما بهمون گفتش که برو بهش بگو که بیا از اونجا فرار کنیم و بریم اون داستانه که خب نظری بدی نیست. فقط من آیتم ندارم فکر کنم. اون کلیده رو گذاشتمش. درسته؟ آره کلیده رو گذاشتیم. بریم کلیده رو برداریم آقا از تو خونه. بریم یارو نجاتش بدیم بکشیمش از تو چیز بیرون. ماموریت اینم رفته باشیم. و ببینیم چطور میشه. چی شده؟ تبرنم از آخر نفهمیدم آقا کی هست کی نیستا. عجب دوزی گرفتم اینجا. تو واقعیت دوز میگرفتم اما بهم حال نمیداد بکنم که از اینجا گرفتم. خب بذار کلید نگو که فروختیش که دهنت سرویس یا شارا. فروخته باشیش حتی من کی میفروشم آیتمامو همه رو نگه میدارم. آیناش بده بیاد. چقدر استایل چیز خوب شد. تنین خوب شد. اصلا همه چی بهش میاد لامصب. انقدر جیگر تلاس. فکر میکنم که سب کن اینجا که اون قسمت پایینی. خب اگه از اینجا بریم بالا به اون سمت بریم راه پشتیشه. باید شبونه بریم رسما بهمون اتک میزن. چه خبره؟ دره چیه بینی توش؟ چه خبر هست اینجا؟ هیچ خبر نیست. تخلیه است. چقدر دوست دارم یه رو سورسره بریم تو فایت باعث چیزی بزنیم ببینیم یه رو چی کار میکنه چی کار نمیکنه. البته که لولم خیلی پایینه ولی عوضش آرمور خوبی خریدم و لول اپش کردم و فرمولا رو خرج کردم و آجون بالا بود. نه اینجا نیست. نه صبر کنید. حالا الان کوست اومد بذار ببینم تو مثلا کوست چیه. د فاست ساورن داستان ترا ولش کن اینو بعدا میریم. آقا وایسا اول سن که من میخوام برم مثلا این چیزا رو تستش کنیم. این وکیشن رو تستش کنیم بریم تو فایت یه ذره ضربه مربع بزنیم ببینیم چطور میشه. میدونم شبانه برم اینجا دهنم سرویسه. بس برام بذارید اینجا بشینیم. اینجا نه اینجا یک صندلی هست فکر کنم. نقشه که داره نشون میده که یک صندلی هست. آها آب یک کنیم یه سر دیگه به تاورن بزنیم حالا که شب شد و یه دوری زدیم و این داستانا. نیفت دیگه بابا. ببینن یه سری به تاورن بزنیم ببینیم چی میشه. بزن یارو جدیده فکر کنم. نه جدید نی. شانتو نش کنیم نیستن. خیلی خوب بزنش ولکه پس تایم کن پیش همین.
پس کن که بعد بریم دیگه توی قلعه دیگه زیاد داستان نشه. اون صبح شد. نه صبح نشد. یکی دیگه آیا چیزی تو نقشه اومد ولی کم ولش کن. اونم ول کن. فقط ماموریت برو. فقط که رفتشم. خیلی خوب. شبانه پس اونجا یک علامت تعجب دیدم که قبلا ندیده بودم. باز یک صحبت دیگه قربونت برم. خب بریم سمت قلعه. بهش بگیم آقا داستان از این قراره که آره ما یه جایی رو پیدا کردیم. چقدر جذاب بود اون قسمتی که رفتیم اونجا و شما میتونی تشریف بیاری و با هم دیگه بریم و چیز کنیم. میگم که 200,000 تا پول میخواد که خونه‌شو بخری. خب کی 200,000 تا پول داره اصلا من نمیدونم. بچه‌م میخواد سیف بزنید دیگه چیکار میشه کرد؟ تهش مثلا بشه توش چیز کرد. سلام علیکم. Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. میگفت که دقیقاً میدونی که برمیگردیم میخوام میذاره چیز کنم فقط دیگه استراحت کنم و این داستانا و قدرت هم برگردونم. باز ببینیم چی میشه. اینجا دیگه اسموک نداریم در ضمن. ترجمه نباید دیده بشه. برو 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 آروم برو. دیدی یا ندیدی؟ الان که دیگه دیدی. اونجا کنار دیوار میخوام وایس. آجی فهمیدم. آره آجی چیکار کنیم؟ فقط بودیم نه؟ خب یه دونه خون بزن. وایسا برو برو ببینیم شون بیرون. یه دونه خونم بزن. مرسی فول شدیم. دوست ندارم NPC تو شهر رو بکشم. خب تمومه. به نظر دیدنم اصلا نمیفهم سیستم دیده شدنمون چیه دقیقاً. واقعا نمیدونم سیستم. ای بابا باز شروع کرد. نمیدونم چیکار کنم. چجوری بریم دیده نشیم؟ خب چجوری بریم دیده نشیم؟ اونجا بسونم دارم میان یا نه؟ به نظر برگشت داریم میاد بالا که شمشیر کشیدی باز؟ مرسی آقا. یکم بالاتر. خوبه دمیج زیاد نمیخورم آجی. اوه قدرتی زد. اینجا یه دونه نردبونه. این کجا میرسه منظر؟ یا اول فصل. خب بذار یه خون دیگه. مرسی. الان شاید فرصت خوبی باشه چون اینا اومدن بیرون. یکی دو تاشون رو کشیدیم بیرون. الان فرصت خوبی باشه که با سرعت بریم. جانتو دیگه نفهمیدم. خودش اینجوری یه ذره با احتیاط برم آجی. با احتیاط. مرسی. خب اینور. خیلی خوب.
کسی هست؟ نیست. کسی نیست. برو خوبه. آره پیدا کردم. آخرش بالاخره رسید. میگه همین که فکر میکنم اونجا اصلا وجود داره خیلی کنجکاوم میکنه. If you can deliver me from this pit, I ought to be able to find the rest of the way on my. میگه فقط اگه از اینجا بتونی منو ببری بیرون کارت جمعه. میبرمت بیرون خوبم میبرمت بیرون. آجی دوتای پشت هم خیلی خوبه. این خیلی خوبه که دوتای پشت هم. حالا برو. بیا دیگه بابا. زیاد نکن تو رو خدا. مرسی مرسی. سریعتر برو سریعتر برو. من قاطی میکنه بازی میگه منو بذار زمین. آره داره میلرزه دستم. بذاریش زمین. بیا بیرون. آخه اینم سربازه خودم. به به عالیست. I have been waiting for you, Arisen. اوه له شد. میگه خیلی خوب اینجا دیگه خوبه. اگه واقعا عریزم باشی قول میدم که بالاخره یه روزی اون دینی که بهت دارم رو ادا کنم. میگه شاید حرفام خیلی میگه ممکنه فقط حرف بزنم و تنها چیزی که بهت بتونم بدم همین حرف و قولمه، ولی به زمانش که برسه بهت قول میدم که برات جبران کنم. عجب. چقدر دوست دارم از این یارو یک عکسی بگیرم، فقط حیف که رفت. اینم از این ماموریت هم رفتیم، عالی شد و میتونیم بریم الان یه سرم بهش بزنیم ببینیم هست یا نه. میگه تو به کاپیتان برانت یه خبری بده. قبل از اینکه به کاپیتان برانت یه خبری بدیم بذار ببینیم میتونیم بریم یه سری به این بزنیم. چه درش هم باز و در دسترس و بریم ببینیم چی میشه. رو هست نیست. بازی ها نبود. اوه اینجا رو اومدم قبلا؟ آره اومدم. مرسی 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 مرسی. اینم از این. بازم هستم جیرش میاد. ببینم درد نخور. خیلی خوب اینم از این. برو بریم چی میشه. بکنم از نیومدن اینجا نه یا اصلا نرسیدیم مثلا به مبدئی که دنبالش بودیم هنوز نرسیدیم. اینجا اون قسمت دیگه ای بود که اومدیم و سر زدیم. خب یه چیز جذاب براتون بگم. گویا پانها یک بیماری بهشون دست میده که اژدها اینا رو دیگه تسخیر میکنه روحشون. اوه تم نیومده بودیم اینجا بس که باید بپریم اونور یا نپریم. بزنیم چی میشه این چه قرار بود. چیه نوره اینجا که همونجاست دوباره نه فکر کنم. حالا نمیدونم از کجا میرفتیم اونجا. شاید درش بستن نمیدونم. برام مهم نیست. فقط می‌خواستم یه سر بزنم ببینم یارو هست یا نه. بعدم هم نمیاد یک عکسی ازش بگیرم. این ورش چه خبره. خب بذار حالا که ما که این هم راه اومدیم این ورش هم بریم. این ها دست دوست داشتم یه عکس ازش بگیرم برای تامنیل، چون دوست دارم مثلا تامنیل ها هم مثلا مرتبط باشه با داستان و یک حس خوبی ایجاد کنه برای آدم. از این مره بکنم. تازه رسیدیم به جایی که باید میرسیدیم. اونم که لنترن آیل احتمالا. یه از این نیست زنم تاریک شد ببخشید دل که این کیه رو زمین. اینم که هیچی. خیلی خوب خبری نی. اینا از نیومدم. در آینده اطلاع میگم. خواستم یه کنجکاوی کرده باشم نسبت به این و بریم. احتمالا یه مثلا نردبونی چیزی هم ایجاد میشه در آینده که مستقیم راحت میام. باید اینقدر لازم باشه بدو کنیم تا بیایم و برسیم. معلوم نیست مشخص میشه. خب از اینجا میتونیم بریم بالا. حتی نتیجه میره پایین. از دور اینجا اگه اشتباه نکنم. یا حضرت عباس مرسی. خب
خب آره این رفت بالا. الله الله. حله برو بریم. چقدر دوست دارم بریم یه فایتی بدیم واجی با این. آجیز کجا میره بالا؟ از این نمیره. بریم یه فایتی داشته باشیم. نظرتون چیه؟ بینه چه خبره؟ Oh, it's not right. It doesn't make any sort of sense. این درست نیست. این اصلا منطقی The نیست. doctor examined him before and said he'd be better with a bit of medicine. دکتر قبلا بهش گفته بود که آقا این مریض شد و اگه یکم دارو بخوره درست میشه. Since he came here, he's only gotten worse. ولی از وقتی که اومدی فقط بدتر شده. متوجهم چی میگید و چه احساسی دارید. ولی باید قبول کنید که حال پسرتون بدتر و بدتر داره میشه. هیچ دارویی نیست که واقعا بتونه کامل درستش کنه. و باید درست حسابی خوب بشه و مثلا بهش هر کار از دستم برمیاد درش میکنم. فقط لطفا صبور باشید. ولی اگر فکر میکنید که پیش من جاش هم نیست میتونید پیش خونتون. خب میگه میتونید بهش خونه و اونجا نگهش دارین و میگه خونه؟ We are pressed enough as 'tis. میگه همینجوریش پدرم در اومده تو زندگی. باشه اون میمونه مشکل نداره. ولی لطفا حالشو خوب کنید. قول میدم بهش فکر کنم. بهش نگاه کنم دوستان. خیلی خوب اینم از این. باز یک صحبتی با این داشته باشیم. You can count on me to fly to your aid in your hour of need. Sir, ought you not be in... forgive me. It is a pleasure to make your acquaintance. My name is Eleanor. اسمم النا هستش و I have the privilege of serving as abbess here. اینجا دارم خدمت I میکنم regret این that دوستان. I cannot offer you a cup of tea. متاسفم نمیتونم بهتون چای تعارف کنم. ولی الان باید برم به بیمارو برسم. I have to find the means to procure more medicinal ingredients. و الانم باید دنبال یک سری گیاهای بیشتری باشم برای کمک به You wouldn't happen to know someone willing to brave the roads, would you? کسی نمیشه که برید تو بیرون و برام کل چیز و آیتم جمع کنی اینا. هر چی بخوای برات میارم. واقعا خودت میاری؟ خیلی ممنونم ازت. Might I trouble you to bring me some miasmite? میشه یکم برام مایزمایت بیاری؟ اصلا نمیدونم چی هست. این فقط این میتونه مشکل این آدمای حاشیه‌نشین خوب کنه. کمکت خیلی کمک میکنه. خیلی مهم و تاثیرگذار این داستان. Miasmite can be harvested from phantoms. Monsters that wander the world at night. فانتوما چه جالب. فانتوما اون چیزا اونایی که شبانه میاد شبیه چیزن. نور فقط یه تیکه نورن حدوداً. اونا رو باید بذاریم شبونه که این آیتم رو بگیریم. خیلی خوب اینم از این. بریم کجا بریم؟ چیکار داشتیم می‌کردیم؟ بریم به کاپیتان برنارد خبر بدیم. بگیم آقا اوضاع اینجوریه. داستان از این قرار است. و نمیدونم از این برای چی اومدم ولی که اومدم. بعد شبم بشه نه؟ خب اگه قرار شب بشه بذار همینجا بخوریم دیگه. چه کاری؟ بذار خونمونم ریخته همونم پر میشه. به جایی که بریم اونجا صبر کنیم. سلام میخوره چرا اینجاش نقطه ای. بخورم بگم گرم شد آقا. It appears night has fallen while we slept. خب Step lively. Journey by starlight. Figured I had to thank you somehow. مالکومه. بعد یه جوری بهت کمک میکنم. بیا اینو بگیر. فوریجرز توم. بذاریم چیه؟ میگه که grants upon foragers allowing them to mark the location of enchanted materials on the map. یوسفان. سمی acquired the foragers specialization. سم دیگه تونست اون قدرتی رو بهش اضافه شد. هم میتونه قبلا یکی گرفتیم اینجوری میری دستشو وقتی خونت کم دستشو میذاری تو یه خونی بهت میده از حالت بهتر کنه اگه اشتباه نکنم. هم الان دیگه مثلا اگه یه آیتمی رو تو نقشه باشه با این تومی که به دست آورد دیگه مثلا میگه میتونیم بریم اونجا پیداش کنیم. مثلا تو چیز خیلی کمک میکنه. به بقیه معمولا خیلی بیشتر میتونه کمک کنه. Don't think you're safe just because you're in the city. Monsters have gotten bolder of late. خب میگه که فکر نکن اینجا اوضاع خیلی اوکی و فلان این داستان. بریم به کاپیتان برنارد خبری بدیم بگیم آقا داستان از این قراره. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. خب در Since Magistrate Wardor has been safely delivered from his cell, the man's dedication to justice
shall doubtless be a great boon to our cause. میگم این آقا اوکی شده، رسیده به جایی که بعد میرسیده و خیلی هم آدم به حق و اینجوریه، یعنی خیالتون میتونه راحت باشه. Mayhap 'twould be prudent to visit man on occasion and avail yourself of his vast stores of wisdom. یه از بهش سر You might بزنم have اینا. knowledge that could benefit you on میتونه your اطلاعاتی travels. داشته باشه که خیلی به درد بخوره. Now, would you be so kind as to return the key I lent you? حالا میشه اون کلید که بهت دادم برگردونی؟ بیا I بگیرش. thank you. Pray. Take this. بیا اینو بگیر به عنوان جایزه. اوه 7000 That گل was مرسی. certainly یه worthwhile. دونه فرستادم داد، خیلی خوب We بود. have achieved our خب objective. کجا بریم آقا؟ Vital that we rest and regain یه our ماموریت strength جدید before داشت، نه moving بذار on. ماموریت جدیدش هم اکتیو کنیم. داشته باشیم تو نقشه. There is much we ought to tend to. If we are to rumors strengthen of the I bear Alabama. word from Regent Kensfen, Your Majesty. He espied the delivery of a suspicious minister who happens to be one of the Queen Regent's staunchest and most powerful یه مردی به allies نام in the آلارد palace. و 7 به اون گفته که هستش، یکم مشکوکه و این داستان ها، یکی از افراد ملکه هستش. From the pains he took to remain on scene, it is plain that Allard wished this delivery kept away from prying eyes. That alone is یه reason آلارد to یه چیزی suspect a آورده و دلش connection to نخواسته که these کسی schemes. ببینتش و یک آیتمی مثل We must get to the bottom of it. بعد The Regent Kin intends to call تفتیش Allard to his دریایی chambers چیه؟ come nightfall. He bids you to use this opportunity to search the minister's chambers. او بعد بریم And see تو if there's اتاقشو aught to بچرخیم learn. و بگردیم شبانه. What say you, Your Majesty? I Accept shall کنید ensure چاره that the چیه؟ door to the minister's chambers is open between midnight and dawn. میگه شبانه میتونی بری اونجا و اوکیش کنی و داستان. خیلی خوب اینم از این. اینجا کسی دیگه نیست باشه حرف بخوام بزنم. اون یارو که میگه آب برو تو این یکی باید کار داره و این داستانا. نمیدونم. تاورن رو که نمیگفت نه، یه سرم حالا بذار به تاورن بزنیم. یه سرم به تاورن بزنیم، شاید تو تاورن بود. البته اینجا اینه اونجا تاورنه، دارم برعکس میگم. خب اینجا هم کسی نیست مثلا. اوکی. خب آقا مأموریت هایی که داریم رو نقشه نگاه کنیم. خیلی دوست دارم که بریم یک سری به بیرون زده باشیم. کدوم مأموریته؟ خب اینجا اگه مربع میزنیم معمولا نشون میداد. آقا بریم همین مأموریت رو اکتیو کنیم همین الان. خب شب هم هستی، بریم انجامش بدیم. Shall we make for Vernworth Palace? بریم سمت پالاس. Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. بعد بریم توی Pawns are permitted to approach the castle but not walk the آره grounds. سمت قصب یواشکی بعد بریم دیده بشیم، باز دوباره دهنمون سرویسه. Vanguard is yours. بعد حواس جمع باشیم. We shall remain here. You خب are the شما arisen. ریزن هستی نه؟ Yes. Follow کاپیتان me. بهم گفته و این داستانا، بیا دنبال من باشه. بریم آقا بریم. بریم چی میشه. خب بریم تو چمبر و اونجا به نظر چیزی باید پیدا کنیم، ببینیم چی پیش میاد آقا. این بر چه خبر از یکی واسه جلو درش. کجا رفت اونجاست؟ این همون در قبلی هست نه؟ یواشه که ما میفرسته تو سمت چپ پایین میسته فکر کنم. درسته؟ آره خودشه. خب برو حواست باشه این داستان. آقا بریم. بریم یواشکی بریم تو. یواشکی ها خیلی یواشکی. آروم باید بریم. تو بری داستان. کجا باید برم آجی؟ احتمالا این مردیه نه؟ اوه شما من هم دیده بود باشه. کجا رفت؟ پشت سر. این وقت کسی نیست؟ دو تون پشمام. چقدر شلوغه آجی. چجوری از اینجا بریم؟ اوه یکی دیگه اومد پشمام. چیکار کنم حالا؟ لازم شد بپرم بیرون. داره میاد جانت. برم؟ نرم. یکم دیگه صبر. یواش برو یواش.
حاجی چقدر شلوغه امشب. بالا یکیه رفتم یه بلش کن. اون سربازه اون نباید ما رو ببینه حاجی. اون ما رو نبینه تمام کار. خوب از پشتش در رفتیم. یا که در اصلیه که اینجا نباید بریم که شاید اینجا بریم. این چمبر اصلی هست حاجی. اوه آدینس چمبر. از اینجا میشه رفت بالا. آره کجا برم بالا؟ چقدر سخت در این وره. اوکی بذار بریم ببینیم چی میشه. برو. اوه پله برو. به نظرم طبقه بالا بود دفعه قبلی اگه اشتباه نکنم. خب موسیقی یکم اوکی شد، یه ذره داره بهمون اعتماد به نفس میده، بنابراین با اعتماد به نفس بیشتری میتونیم حرکت کنیم احتمالاً. هرچند بعد آمد. اوه خب موسیقی عوض شد دوباره. اوه رسیدم. چی شد؟ چی شده که حالا این تایم باید بیام اینجا؟ آلارت هستش. من نمیدونم آقا ارباب. اما ولی موضوع بسیار مهمی هستش که باید یواشکی بهتون گفته بشه. به نظر پسره کم کم بزرگ شد و فهمیده که باید به هر چی که من میگم عمل کنه. اون شاید فقط برده مادرش باشه ولی حداقل میدونه چی براش خوبه. اگه اینو یکی بیشتید نگران نباشه با احمق. تو فکر کنی کسی توی قلعه جرأت داره حرفی در مورد من بزنه؟ اگه ویلمینا خبر داد بهش بگو که تو اتاقم بمونه، خودم برمیگردم سریع. بذار اینجا بایستیم مزیتیات. آجی فکر کنم مزیتیات خیلی مزیتیات بود. اوکی یواشکی. اطلاعات میخوام. اطلاعات. این چیه؟ شبیه تومی چیزیه که. حالا کجا بریم؟ نخواهد بریم دنبالش. تو اتاقش که چی نیست. درسته؟ آیتم چی نیست. درسته؟ بالا پایین. اوکی اینا که نمیشه برداشت. بریم دنبالش آجی. کجا رفت؟ بگرد و پیدا کن. پرتقال فروش حالا بگرد پیدا کن. شاید میمدیم اینجا. چپتر 2 یه مهم نیست. اینجا هم نیست به نظر محلی که باید بریم. بریم دنبال این بریم چی میشه. کجا میرسه اینا. اوه سرباز یا اول فصل. بریم تو اتاق یارو چیکار کنم. اومدی من؟ نرفت اونر. خوبه. برو مرسی. اینجا اتاق کیه؟ گست چمبرز. خب بذار بریم تو کوستا. اطلاعات بیشتر معمولا بهمون میده. آلارت چمبر کجا هست؟ به نظر من هم اتاقش همون باشه آجی. گست چمبر اینجا. کسل آفیسرز. به نظرم اتاقش همینجاست. نکنین سمت چپ می‌نویسه. آلارت آره همینجاستش. هرچی هست همینجاست داداش. پنجرهش خبری نیست از تو پنجرهش. نه باور کن همینه. اینجا هم چیزی نیست. و اون بالا چی؟ نه
خب هیچی نیست اینجا، چیکار کنیم وقتی هیچی نیست؟ اوه اینجا یه در به نظر میاد. زدم تو خالی، نگو. ایول چه جذاب. خب بذار این چیه؟ برنالز کرستد لتر. خب بهتر فرار کنیم. داره میاد؟ استیون اومد. دم در نگرش داشته. But that, Your Grace, would be better discussed in the presence of your mother. داره خرش میکنه، میگه آره چیز علاوزت باید اینجوری کنه اونجوری کنه. اونم داره میگه که بله درسته، ولی باید مادرتون باشه تا این کارو کنه. به نظر آقا هر چی سریعتر بده از اینجا فرار کنی فقط. اوکی نپری پایین بیفتیم بدبخشی ما. کجا بریم حالا؟ کجا بریم حالا؟ بالا که نمیشه رفت، پایینم که نمیشه رفت. چیکار کنیم؟ فهمیدم از پشتش یواشکی باید بریم. What are you doing in here? I don't recognize you. Guards, seize the intruder. آجی مجبورم بپرم. یا اول فصل. نمیر. اوه زنده بودیم. چه حالی داد، فرار کردیم. خب در خروجی کجاه؟ به نظر اونوره. Well, well. Yours isn't a face I'm accustomed to seeing around the palace. یه قیافت شبونه نیست که من همیشه اینجا میبینم. چجوری اومدی اینجا؟ اوه چیزی هم هست. اینجا حاجی فراری مونده تو ده. Oi! Who goes there? بیشور بی تربیت. کارای انحراف جنسی ها چیه؟ Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Oh, it is you, Lady Wilhelmina. چه صحنه بامزه بود. We thought to enjoy a little fresh air. Though we had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, milady, but might I ask the name of your companion? Are you sure it would be wise? Such knowledge has been known to cost a man his head. Understood, milady. If anyone asks, I shall say I saw naught. جالب بود. نجاتمون داده بودن. A narrow escape. You should count yourself lucky that he was so easily flustered. آدم شما گم. بالاخره کاتسین دیدیم ها. چرا به من کمک کردی؟ I don't appreciate having my motives questioned. I did as I saw fit. میگه کار که دلم خواست رو کردم و احساس کردم درسته. بیشتر از این من چیزی بگم؟ You are welcome to come calling. Should the fancy take you and should you have the gold for it. میگه ولی میتونی به کمکم کنی با پولی چیزی. خیلی خب یه صحبت دیگه باشه. برو دیگه. اگه بیشتر از این میخوای صحبت کنی بعد صبر کن. میگه نه الان وقتشه نه جاش برای صحبت کنیم. آدمشو گم آقا یارو چیزا ما رو دید ولی صحنه شد. حالا بعد بریم ببینیم آقا مثلا چیکار میشه در آینده. خب اینجا سرباز اینجا البته نه اینجا دیگه از خارج از قصر اومدیم بیرون، دروازه اصلی هست. از اینجا بعد اوکی. آقا خوب بود، اوکی بود، جالب بود. نمی‌دونستم میشه پرید رو اون سفیدا دیگه. لحظه آخر مجبور شدم و احساس می‌کنم که جذابم مجبور شدم. یعنی سینماتیک بود این قضیه اصلا و خیلی خوشم اومد حقیقتا. میگه به نظر در خصوص اعلیحضرت فیک یه چیزایی فهمیدی؟ خب آقا جذاب بود. رفتیم جلو. شما تو کی هستی اینجا؟ در باز کردیم بعد دیدیم دیگه هیچ راهی فرار نمیاد. از همونجا پریدیم پایین. خیلی حال داد. خیلی حال داد. به عجب شورتکات پیدا کردم. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. A letter bearing a crest that looks to be Bathan's origin. Best you deliver it to Dogma. میگه که نامه‌ایه که به نظر
از سمت باثال اومده، شهر پایتخت گربه‌سانان. من این آرم خوب میشناسم. آرم باثال هستش. میگه جایی که ورموند هیچ کاری باش نداری دوستان. It reads, True to our word, we offer you the power of the Godsway. Pray make haste in securing Melv, that all might be made ready ere our plans are set in motion. A meager clue, to be certain. Though, 'tis clear that the Queen Regent conspires with Batal. This does not bode well at all. Though the political situation is stable at present, much blood has been spilled between Vermund and his neighbor in the past. میگه که بین مثلا این دوتا کشور خیلی جنگ بود و داستان بود و اینا، مثلا یک اطلاعاتیه که حالا مثلا داره سمت سو میگیره، ممکنه که مثلا ملکه هم یک دسیسایی داشته باشه و پشت صحنه مثلا با این کشور دشمن یک کاری کرده باشه. و به نظر این ارتباطه ممکنه مرگ بیشتری با خودش بیاره. Chief among them, what is meant by securing Melv and this Godsway? میگه رئیس اونا داره از ملف کمک میکنه، اسمش گاتسوی هستش. In the interim, Your Majesty, should you have time to spare, might you make for Melv? میگه اگه به سمت مل رفتی این کار رو دست دم تشکیلش اوکی کنو. And ere it slips my mind, pray, take this. Perchance it will help speed you on your way to Melv. اینو بگیری دیگه، ممکنه بهت کمک کنه که تو مسیر رفتن به چیز کمکت کنه. عجب. خب بریم توی آیتمو. رینگ جدید داد، کریویت میده. خب بعدک خوب. کوستمون هم کامل شدم تو که میبینید. ویزیت the manor. بریم اینو انجامش بدیم. کجا؟ یکی از همون کمک خواسته، سایت کوسته. آره یه دونه یه کلفت اینجا بود، گفت آقا لطفا کمک کن ما رو این داستان ها، بیا یه سری ما بزنم. بکنم تو بخش بالایی شهر هستش. اینجا جای بچه پولداراست. درش کجاست؟ اوه اومدی؟ باورم نمیشه. You must be wondering why I asked you. I should like to speak with an acquaintance of yours, a child with whom I espied you conversing. میگه که من میخوام با یک بچه‌ای که قبلا باهاش مثلا صحبت داشتی حرف بزنم. میگه قیافش خیلی شبیه پسریه که اینجا بوده اون داستانا. میشه لطفا اونو بیاری اینجا؟ Would you paint my mother a criminal? Perhaps I ought to be the one to explain. عجب. سباستیان. میگه چی به مادر من میگه آدم بدیه؟ توضیح بده ببینم. نه من هم چی منظوری نداشتم. Though the situation is not nearly so dire as she makes it sound. میگه داینا درست گفت ولی داستان چیزی که فکر می‌کنی نیست. من فقط می‌خوام از خونمون آزادانه برم بیرون. میگه میدونی مامانم خیلی سختگیر و اینا خیلی چیز نیست. میگه هر وقت من نیستم خیلی نگران میشه و استرس میگیره. میگه اگه یکی رو پیدا کنی که شبیه من باشه خیلی بهم خوش میگذره که بتونم برم بیرون داستان. میشه بهم کمک کنی؟ بله حتما. ممنونم. میگه همینجا بود که توی اسلام دیدمت که با یه دختره صحبت کردی، میشه بهش بگی که بیاد اینجا؟ نکنه دختری که ما خیلی باش رفیقیم. میگه عجب، کنیم باش صحبت کنیم. جذاب شد، خوشم اومد. آقا بریم یه فایتی هم داشته باشیم، واقعا دلم برای فایت تنگ شده. ایول بابا که ضربه عادیشه. خیلی خوب، قدرتیاش هم بزنیم. یکی که اینجوری میدوه قدرتی این شکلی میزنه، با مثلث فکر کنم با زبدک هوایی میزنه. آره اگه مثلا انمی هوایی بیاده، بعد با دایره شیلد بش میکنه و بعد غلط کردم با تو نبودم. بیا ترسیده دیگه.
و با مثلثم اینجوری میزنه. خیلی جذاب. شوخی کردم بابا، شوخی کردم، نترسید. خب برو بریم به دختری صحبتی بکنیم. و اونجا میدونه علامت تعجب اومده، نمیدونم چیه داستانش. صحبت کنیم. Mayhap this ladder is here for a reason. Might as well take a look while you're here, eh? چی داری کلا؟ اوه این لباسا رو میشه خرید. اوه 155,000 توست این لباسه؟ پشما. چقدر گرونه اون لباسی که از اون پسر گرفتیم. بعد فکر کنم 155,000 تا میدادی که بتونی بری ازم. فکر کنم. Many thanks. 7 بهمون داد. اینو بخون. From the عجب. خب یه دیگه شاید بالا اینجا رو میگه. بالا اونجا رو میگه. یه نردبونم اصلا نمیدونم چجوری بریم اون بالا حقیقتا. چرخیدیم دورش نفهمیدم از آخر. خب آقا ولش کن. بریم ماموریت رو اینو کامل کنیم حالا یا چی؟ خیلی کوست تو کوست شد حقیقتا. اگر استیل مونده هاروارد سر بزنیم، باسال بعد بریم، استالانترون بعد بریم یه سری بزنیم به چیز، اینم خیلی خوبه. بعد آلریکا رو پیدا کن. به سراغ این پسرم میتونیم بریم دوباره و بریم ابسس اف تیری. این هم بدک نیست یه سری ببینیم. این دختر رو انجام بدیم بعد بریم یک چند تا از اون انمیایی که تو شب هست رو بزنیم. به همین هوا رفتیم بیرون فایت هم دادیم و از این یه پارچه شدن هم در میام. هرچند که دیگه بازی همینه دیگه، بالاخره این بخشش هم باید آدم بپذیره و طبیعیه. خب میگه چه فضای بزرگی رو گفتش که نشون داده که آقای اونجا ممکنه باشه. همیشه اینجا وای میسه دختره. برو اومدی؟ کجایی؟ برو ما میگم دنبالت. مثل که بلده کجا باید بره. کجا داری میری؟ ما اسکل نکنی دهنت سرویس ها. کجا داری میری؟ این ور باید بریم. فالو می و ویو کد. کجا ما رو میبری دقیقا؟ بیا بابا تو می بپر پایین. این دختر رو پیدا کنیم. این کجاست؟ که مالکم اون پس اونجاست. سلام عزیزم. من که اومدیم میخواستم به دوباره ازت تشکر کنیم. چی؟ از من یک کاری میخوایی بکنم برات؟ حتما. چی کار میتونم بکنم؟ پس این پسره میخواد که من شبیه اون باشم؟ نمیدونم این کار انجام بشه و اوکی باشه نه. من واقعا نمیدونم چجوری باید یه اشراف زده باشم. بعدش هم جدا از این میشه بهشون اعتماد کنیم؟ یه ذره عجیب غریب داستان. خیلی خوب انجامش میدم. ولی اگه خوب انجامش ندادم یه تقصیر من نیست. قبوله؟ یا you found Sebastian look alike. بیا دنبالم داری میای؟ آره داره دنبالم میاد. حالا آقا بریم از همینجا میشه رفت. عالیه. ببریمش تو چیز. بیاین دقیقا رسیدیم. عالیه. سریع کلکشو کندیم. ماموریت رو فقط دختری کم دیر داره میرسه. چقدر حرف میزنی تو چون خوبه. بذار بیاد چون نقشه داره نزدیک میشه. رخ بگیر ببینم. دفاع ضربه دفاع ضربه دفاع قدرتی. مرسی زرحالی ها. آفرین گرم کردی. بریم سباستیان صحبتی بکن. ببینید جناب رئیس اینجاست اومد. انگار که دارم تو آینه نگاه میکنم. دیانا میشه لباسشو بهش بدی و بهش بگی چیکار کنه چیکار نکنه؟ هر چی شما بگید قربان. لطفا از این بیایید سکرار خانم. جالب بود. خب یه 200,000 تا پول اگه بهم بدی میپذیرم. خیلی بهم کمک کردی واقعا حال دادی. حالا میتونم یه هدیه برای مادرم بگیرم.
And a flower from Melve seems just the thing. یکم گل از ملو بگیرم و این داستان خوب میشه. میدونیم اونجا به دنیا اومده. قطعا اگه یه سری آیتما باشه که یاد اون خاطرش بنزه خیلی خوبه. میگه همه چی تموم شده دیگه، کافیه آمادگی خودتو اوکی کنی. You speak with Diana. اوه آجی جفتش شد. You know, the roads around Melve are supposed to be really I heard the safest way to get there is to carry something that reeks of Cyclops with you, because it'll scare all the monsters away. عجب. خب بذار با این پسر صحبت کنیم. الان باید چیکار کنیم؟ Let's see. I almost forgot. بذار با این دخترم صحبت کنم. The lands around Melve are rife with poisonous flora. I'd hoped to pack an antidote for the young master, but the shops at none. 'Tis not only poison the plants inflict, but drowsiness besides. Might there not be a curative that accounts for both? میگه بهتری سری آیتما داشته باشیم و که کمکش کنه و این داستان ها. Well then, I must confess, I feel rather uneasy. This is my اول بار از شهر میخوام برم بیرون. به نظر که قرار بریم ملف. You think I ought to bring some medicine and monster repellent with me? نظر یکم دارو با خودم بیارم اینجور چیزا. تو چی پیشنهاد میدی؟ میگه که deliver an item you like. خب طبیعتاً آیتم هایی که دوست دارم بدم که بهت کمک میکنه، یه دونه مثلا چی بدم بهش؟ بیا این کمپر رو بگیر، بعد خون رو بگیر، خون بگیر یه دونه، و بعد یه دونه هم مثلا چی بدیم بهش؟ استامینا بده بهش، یه از این بده بهش. دلیور. ممنونم. اینا مطمئنا خیلی به دردم میخوره این داستان. حالا دیگه باید برم. ممنونم ازتون. لطفا مراقب خود باش. مراقب خود باش. زود برگرد این داستان. خیلی ممنونم آقا. میگه حتما یک هدیه خوبی براتون تهیه خواهم کرد. خب سباستیان رفت به مل و بذار ببینیم ماموریت بعدیمون چیه. خب میگه یکی دو روزی صبر کن و بعد برگرد به اینجا. خب خیلی خوب شد، عالی شد. بریم آقا کویس بعدی که این یارو چیزه بود، نمیدونم کدومو بریم. درالف آرچری هیچی. بریم یه ذره آیتم بگیریم. اینا فقط نمیدونم کجا بریم. تو نقشه بهمون داد. اوکی عالیه. تو نقشه بهمون نداد ها. بذار در موردش با اینا صحبت کنه. اینا معمولا بعضیشون مثلا اطلاع دارن. اگه ببینید تو صحبت ها دیگه مترزام بود در خصوص چی صحبت مثلا ماموریتی که داری حرف بزنی. میگه از فانتوما میتونی بگیری. هیلایی که تو شب هستن و این داستانا. Is there aught this pawn might do for you? Tell is. Maya's might can be harvested from phantoms. اینم همونو گفت. بذار با سمم یک صحبتی بکنم. Leave the finding of equipment enhancing materials to me, master. I shall sniff them out and mark them on your map. Tell is Maya's might can be harvested. بریم شبانه بریم کجا بریم؟ کدوم سمت بریم به نظرتون؟ بریم تو نقشه. به نظر مثلا یه سمتی رو بریم که نرفتیم. نظرتون چیه؟ همون که رفتیم. بریم مثلا این سمت رو ببینیم چه خبر میشه. مثلا یه علامت بذار اینجا. ممنون. اینجا یه خونه چیزی هم هست. بریم یه سر بین زده باشیم. شبم که هست. آقا بریم. خسته نباشید. بالاخره حدود 1 ساعت دیگه 2-3 تا ماموریت فری رفتیم. الان میتونیم بریم یه حال اساسی بکنیم، بجنگیم و این داستان ها. پس وقتو هم تلف نخواهیم کرد. برو بریم. فکر میکنم که از دور میدون راحت تر بشه رفت. برو بریم. اوکی. به اندازه کافی شب هم هست دیگه نه؟ آسمونش هم بدک نیست، قشنگه. پر ستاره است. بریم کدوم سمت؟ این سمت. نسبتا سبک هم هستیم. قشنگ آیتم جا داره که هرچی دلمون بخواد برداریم. اینا هم خیلی خوبه. خب نقشه لطفا.
همین مسیر اصلی برو بعد میپیچیم به سمت چپ. خوبه که ما بخوریم. خب در ضمن آرمورهایی که تنمه خیلی دفاعی خوبی دارن ولی سنگین هم هستن. اونا چیه اونجاست؟ اینا همین هاست. دقیقا دنبال همین ها بودم. اصلا رو بکشید. حمله! اوه مرسی مرسی. اینا هم دقیقا همینه. چقدر سریع رسیدیم به اون چیزی که می‌خواستم آجی. اوه چه قدرتی داشت. تمامه؟ بله. دوتا. یکی دیگه هم میخوام. هست یه چیزی یا نه؟ کم زود داره صبح میشه حقیقتا. اوه صبح شد آجی. بعد کم بزن. آها میبینی؟ مرسی. وانشاتش کرد آجی پشما. عالی آقا عالی. برو بریم. اوه چه قدرتی هایی میزنه اینجا نگاه کن. نه مرسی ممنون. بریم آقا. صبح شد بریم یه کمپی بزنیم شب شه. فکر کنم 3 تا آیتم میخواست نه؟ بریم تو کوستش. میگه که bring the abscess 3 میخواد. ما الان 3 تا گرفتیم اگه اشتباه نکنم. 2 تا گرفتیم. یه دونه دیگه کم ده. دقیقا همون آیتم رو میخوایم. حد زده بودم فانتوم همونا باشن. اما بریم اونجا یه دونه تاور هم هست. بریم تو تاور چه خبره. یه سیف بزنم بچه‌ها. به مرز 55 دقیقه رسیدیم. خب 3 2 1 یا از یا اوف وانشات شد. بله چکرم. اصلا نیازی نبود ضربه آخر ولی کنم. اوکی این که چی میگه؟ حله به نظر تو اونورا ممکنه مثلا یه آیتم چیزی باشه. آره یه چست میجوست به نظر. بپریم بریم اونور ببینیم. این نرسیم چیکار میشه؟ هیچ کار. برو بریم وپر. خب بعد چجوری بریم اون سمت؟ میافتیم از جای مشخصه میافتیم. از این ور چی؟ از این میشه رفت بالا. جان تو میشه رفت بالا. یکم از این ورترش. یعنی چی؟ نمیشه. اینا همه قدرتی میخواد آجی. با اون چیزه باید برم. جادوگره باید برم. لویتیتشی. اوه دشمن. برو بریم. دیگه که آمد. قدرتی بعدی. دیگه که آمد. پشمام آجی. چی کارم کرد. یه بشتش هم بکن. عالی. آرشون کردیم آجی. عجب گروهی شد. بیا پایین بچه. ادب نخور. بیا پایین. اوه گرفتم. دفاع بیا پایین. یکی دیگه. بیا پایین. خب کجا افتاد؟ بیا پایین بابا به درد نخور. اون یا که اون پرواز میکنه. دقیقا همینو میگم. اینجوری اگه بتونی پرواز کنی همه اون جا رو باز میکنی. سمت تمومش کن لطفا. مرسی. عالی. به با کشیدن اون رفت بالا. دقیقا دنبال همین بودم. یه قدرتی پرشی بزنیم ببینیم چی میشه. اوه یس بیبی. یس بیبی. مرسی. تمام. خب رسیدیم اینجا. کپت. اوه یه داره ریفستون. بازش کنیم چی داره توش. اگزامان کنیم. ریفستون ساده باشه لطفا. مرسی. خب آدم ندی ها. عالی چون دیگه تازه آدم گرفتم اصلا دلم نمیخواد آدم بگیرم. راضیم از گروه که دارم. خب پایین میشه رفت؟ نه پایین نمیشه رفت ولی بالا میشه رفت. بریم بالا. سلام علیکم. شاید گاردین مثلا ریدینگه. یه حالا انیمی جاست. I wager they'd make fine skewers if anyone fancies roast meat when next we camp. دوتا چست عالیه. باز کنیم چیه؟ بیکینگ پاودر. اینا تمامی باش میشه کرف کرده این داستان ها. چقدر قرمز میاد به چیز تنین. استایلم خوب شد. کلا راضی ام از بخش استایلمون.
حال داد. هم متفاوت بود، مثلا آرچری اونم خیلی جذاب شد استایلش. هم این دوشون. الان میدونی وقتش چیه؟ وقتش که یه گریفی میاد رو هوا باشه. خب همچین با این بزنمش دهنش سرویس شه. والا بخوره. چون دیدین تو قسمت اول زدم اینا دیگه، یادتون میاد؟ اول تو قسمت دوم گریفین باشه آجی، اینو بفهمید داری چیکار میکنی. اول کنم باید بکشیش پایین، اول کلا هوا رو میزنه. بذار کامل بیاد پایین. بیا پایین بیا پایین. کلا هوا رو میزنی؟ پشما چقدر رنج کمی داری. نمی‌دونم چیکار میشه. غیب شد. یعنی کوری داره میخونه برام. فکر کرد دارم بهش اهانتی میکنم. خب آقا اینم از این. چه مهربونی تو، قربونت برم، فدات بشم. میگه وقتی پیشتام خیلی حالم خوبه. خب کمپ لطفا. در ضمن یه نقشم بریم کجاییم. اوه مسیر رو باز کردیم. اون چی آجی اونجا؟ ایش بازه خوب. چه خبر اینجا؟ بندیتین؟ برو پایین بچه. بیا پایین آقا، تو بیا پایین. تو بیا بالا، تو بیا بالا. دفاع کن. یه دفاع لحظه آخری هم داره بازا. کلا رفت یکی دیگر رو بزن. مرسی. پشت میزنیم دهن یارو سرویس میکنیم. مرسی. حالا بچه بیاین اینجا. به نظر کمپ بندیت هست. بریم دهنشون سرویس کنم. یه دونه چیز بزن بیاد بالا. لنترن روشنش کن. مرسی. تمبلینگ هالو. اوه چه قدرتیزه. اینو بگیر. هست نمیتونی اینو بگیر. کجا فرستادیش؟ اینجاست. بذار ببینم. بیا اینجا ببینم چه در میری تو. اوه جزغلش کرد. خب اینم از این. کلا با کیشن عوض می‌کنی یه ذره اولش خنگ هستی. آدم نمیفهمه از کجا بره کجا نره. گوشت هست اینجا. او از این گوشت خوبام هست. دفاع مرسی. اوه چه باحال. چه دفاع کرد کامل. و خونم هم کم میشه یا نه؟ خب نگاه کنیم خونم کم میشه یا نه. مرسی. ممنونم. خیلی گذاشتی خونم کم بشه یا نه. برو جلو. بیا. آها. یه دفاع از آخری هست مهمه میزنه بریم یا نه. تمام. سورسره این قدرتی های سورسره رو. خیلی خواه اینم از این. خواستم ببینم چون پری داره حدودا یه چیزی شبیه به پری داره حداقل که میتونی بزنی. و خب اینجا میدونی کمپ دیگه است. یه سمت دیگه هم دست. اوه یه دونه ریفتستان هم اینجاست. این احتمالاً دیگه من یه کاراکتری میاد. اوه یه دونه سایکلوپس داره اونجا دور خودش میچرخه. ببین اینجاست دیگه. اینو باز کنیم چی میده؟ دیگه اگه چیز خفن بده طبیعتاً عوضش میکنم. نداد ولی آدمی زاد نداد. آره چه بهتر. اونجا کجاست دقیقا؟ اونجا یه شهر دیگه است. یه شهر دیگه است. خیلی خوب. شهر که نیست همچین نیمچه شهر. اونجا یه چیز دیگه است. اوکیه آقا اجازه بدید یه سمت دیگه هم داشت اینجا. بریم اون سمت دیگه هم ببینیم چی به چیه. Am I the first to notice we've all got different vocations? Our respective abilities are unique as well. بعد چقدر جالب میشه که مثلا تو ووکیشنت همه رو چیز کنی. مثلا همه رو بکنی واریور، همه رو بکنی آرچر. با مزه میشه نه؟ مثلا تا حالا بهش فکر نکردم چطور میشه. یا مثلا همه رو واریور کنی. بلاک بازی داشت در می آورد گفتم که خیلی فاز برش نداره. تمام. بله چی داد؟ رینگ آف
ریکویتال همچی چیزی. بزنیم چه در بوست سنیز افتر ساکسفول دیفلکت. اوه اینم خیلی خوبه. این بار وقتیه که دفاع میکنی بعد از به محضی که دفاع کنی چیز میده بهت، قدرت دمیج بدی تو میبره بالا. میک شیفت گیل کی. عجب اینم کی هستش که فکر کنم از دست دادین اصلا. خب بریم بالا ببینیم چه خبر میشه. به کجا میرسه؟ اون شد اومدیم اینوراجی. کنجکاو موندیم. کنجکاو موندن تو بازی رول پلی خیلی خوبه. مثلا البته هر رول پلی نه، خیلی از بازی رول پلی ولی تعداد کمی اینقدر به شما بها میده بازی. بالا باشیم اومدیم بالا. رای دیگه نداره اینجا دیگه تمام. پایین که مرگه. آقا بریم بخوابیم اون آیتمه رو بگیریم. حال داد دیگه. یه دونه چیزم گرفتیم. لوکیشن رنک هم گرفتیم. فکر کنم باستیون رو الان دیگه داشته باشم که دمیج کمتری میده بهم. باستیون یکی از آگمنت های چیزه فکر میکنم. I've just had a thought. Curious thing. One of my former masters chose to hire only women. I wonder why. یکی از اوستا فقط زن گرفته بود. مشخص واسه چی دیگه داشت. خب آره اینجا درسته فکر کنم مسیری بود که از بالاش هم باید بریم. اون سمت هم خبری نیست. این سمت هم خبری نیست. خیلی خوب بریم. خب بریم اینجا کمپو بزنیم رفقا. شب بشه برگردیم یه چند تا از اون فانتوم اگه دوباره پیدا کنیم خیلی خوبه. میک کمپ با همین بزن. آره یه دونه کمپ بهتر سم پیدا کرده بود از همون استفاده میکنیم. بارکلا سم ماشاءالله استایل بگیرم. خیلی هنوز سم قویه اصلا نیازی نمیدونم که آپگریدش کنم. وحشتناک قویه. خب اینو بزنیم که به اون قدرتی خیلی بیشتر میده. بخوریمش بریم فانتوم ها رو بزنیم. او چرب لامصب. میبینی چی میگم؟ این هم بچه به نظر واقعی نیست. این هم ویدیوی انیمیشنیه که سخنه. شب بخواب. مرسی. آقا نظرتون چیه لوکیشن ها همینجوری هر از گاهی تو هر قسمت عوض کنیم؟ موافقین یا موافق نیستین؟ نظرتون چیه؟ بگید نظر محترمتون رو. خب روشنش کنین و مرسی. بریم فانتوم اگه دوباره همونجا ظاهر شده باشن که خیلی خوب میشه حقیقتا. امیدوارم که همینطور بوده باشه و چند تا فانتومی ما ببینیم به چشم بخوره بهمون تو جاده مادو. نور اونجا هست. نور کیه؟ هیچ آدم عادیست. خب فانتوم این جلو که دیگه به چشم نمیخوره. شل کنه کم داداش. اون سمت هم خبری نیست. بعد بریم بچرخیم فکر کنم واجی جان تو. بریم بچرخیم تو همین چیز میزا. The sky is radiant this night. I feel at peace to gaze upon it. Is that you say? اونا آتیش گرفتن. کی هن که آتیش گرفتن آجی؟ کی اونا رو آتیش داده اصلا؟ این گابلین های واسه کنم بابا. بیاین ولش کن. بیا بابا بیا. ما دنبال فایت با این شاسکولا نیستیم که او. نه؟ کجا میره این؟ مسیر کجاست؟ بازی بفرمایید کجا میره؟ بهش کجا میدونی شما دوتا؟ از این خبر نیست. خب حالا کجا؟ یا اول فصل صدا داره میاد. فکر کنم همین آجی. بچه بیاین. او نه اسکلتون هم پشما. خیلی خوب اینو زدیم. عالیه. اسکلت بعدی کیه؟ سم دارم میام. عالی مرسی ممنون. بازم هست. اوه یا حضرت عباس قدرتی زد. نه اینا اسکلت هن آجی. اینا کسی که ما دنبالشون نیستن. اوه زد تو مغزم آجی. دهنم رو سرویس کردن. دهن سرویس ها تورت شدیم. خب اینجا جاییه که از این آیتم ها داریم. کیوریتیوزا آتیش گرفتیم دیگه. خب یکی از اینا آتیشمون رو خاموش میکنه. قبلا آب داشتیم از آب استفاده میکرد.
اصلا همینه. اینو که بزنیم به محضی که بزنیم آتیشمون میره. مثل آبه. بزن دست سرویس رو. چی میگه اسکل اونجا آسمان. بشین ببینم بابا. نه درد نخور. میگه که اومد. آها بخور. جانم. عجب قدرتی آجی. واقعا حال میده. آره میکنه. 550 تا گل مرسی. تمام. لوکیشن رنکمونم رفت بالا. عالیه. باز کنیم چیه توش؟ موز باشه ایشالله. موز نبود. چرا توش بازی موز نداره؟ ادامه چست خوب. چی داری توش؟ گریفین پینیون. اوه گریفین پینیون هی ولی اصلا لازمش داریم برای چیزمون. یکی از آپگریدمون یادمه. عالی داده جی آیتم. عالی داده آیتم. خب کجا بریم آجی این چیزا رو پیدا کنیم 20 بار پیدا کنیم. بچه یه راه جذاب که حقیقتا بهش برخوردم این بود که سیبا رو اگه نگهداری 3-4 روزی دستت باشه این سیبا میرسن. بعد وقتی میرسن مثلا قیمتش از 50 تا میرسه به 350 تا یادتون باشه. تو ویدیو قبلی داشتیم فروش و خرید فروش می‌کردیم متوجه شدم. بعد فکر کنم مثلا این سیبا رو الان مثلا بری بچینی و یه ذره صبر کنی تو بپزن و اینا یعنی جا بیفتن و اینا. بعد باهاشون چی کنی خیلی خوب میشه نه؟ بفروشیشون کلی پول میتونی به دست بیاری. یکی از راهایی که به نظر میشه خوب پول در آورد. حالا مثلا اگه یه جایی رو پیدا کنی که باز گابلین نه؟ بریم اینور. آجی اون رو سفیدن. پیدا کردیم. ایول عالی بریم. او گرگ. بخواب بینیم بابا. خب حالا کی رو بزنم؟ چجوری بزنم؟ به درد نخور. چه ببینم بزنش. آها چی میبینم بابا در نخور. بعدی یکی دیگه. بیا پایین سر صدا نکن. آها دادمش افتاد. کجاست؟ اومد رو تو؟ نه بارشو کردین؟ کن یکی دیگه. فقط دارم هوایی میزنم آجی. ایشیم بینیم بابا دیگه. بشش کن برش داشت. آجی اگه بازی میکنی منم بازی کنم. خوشترش. بیخیال. اوضاع داره خیلی میشه. نفر بعد. خیلی خوب زدیمش. آی ماشاءالله. خب این چیه؟ ای بله همه آیتمی بود که میخواستیم. 3 تا پیدا کردیم. عالی شد. خونمون هم فول کردیم. میتونیم کم کم برگردیم. فقط قبل از اینکه برگردیم طبیعتا دوست دارم اینجا رو بگردم. این چیه؟ اونجوری برنمیگردم. خب کجا هستیم مثلا اینجا؟ نزدیک به کجاییم که مثلا اومده باشیم راه دور یا اونو؟ بزنیم یکم بریم گشت گذار. عجله ای نیست برای کامل کردن اون ماموریت. یه دوری زده باشین الان تون بریم ماموریت رو ببینیم که چیکار شه. نه معلومه که نه. آدم عادیه. اسکرپ اف آیرون. برای این لازم داشتم لول اپ. چجوری از کجا افتاده بود این اسکرپ به نظرتون؟ تایگر آی. ایول. اینجا چه خبره؟ خب اینجا یکم آیتم هست. اینجا آیتمه. مرسی. چیه؟ دوباره گرگ؟ نه بیخیال گرگ بیخیالش. اونجا میدونی چراغ نمیدونم چیه داستانش. حالا معلوم میشه یه نقشه کوچولو. باز شد تازه. واو اینجا همه جو هست. ایول یه کوچولو به راست و حرکت. نه بیاین دنبال من. بیاین. باز اگه زندهش میگردم یه آیتم یه چیزی به اون میداد یه حرفی. پارش کردم. آجی قدرتی هم میزنم استامینم نصف میشه ولی چون از نصف حتی اون برتر. چیکارم که نمیکنم ادی پشمو. تمام قدرتی آخر. یکی دیگه. تمام. عالی. چه باحاله اینا. چیز از زامبی هن. اسکلتون داره. این چیه اونجا؟
اوف چیکار نمیکنه آجی، فکر کنم از وسطش یارو میمیره، بنده خدا از وسطاش میمیره. اینجا کجاست؟ برو بالا. چه خبره؟ خبر خاصی. چقدر موسیقی خوبه، موسیقی واقعا خوبه. این چیه؟ این یه قدرتی جدیدیه فکر کنم که میزنه که حال میده بهمون. بشین ببینیم دست سگمه رو میزنید دفاع هم بکنیم ها، نظرتون چیه؟ خیلی خوب تموم تمام. نوکر نوکر برو بریم. یا آباد فست اینو بزن که داریم یاد بیرون. خوب آتیش میده. اوه زد باورم نمیشه. نه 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 کمک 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 بده سک. اوه یا آباد فست سنگ و پنگ. کی زد این قدرتیه رو؟ دمش گرم جنگ زد. حلالش باشه. اینو هم بزن. یه دونه پریشی رو سرش خالی کن. یه دونه هم از این بزن. آها مرسی پرت کردش اومد. عالی آقا عالی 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 عالی. کجاست اینجا؟ اه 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 منو یخید منو یخید منو یخوند. کیوریتیو دارم که یخو باز کنه. آره یخم باز شد. مرسی. با آتیش بزن. ایول آتیش باید بزنی نه با یخ. پارش کردیم نه؟ پارش کردیم آره. دیدم واقعا خیلی تالنتدی. او یه چیزی تو نقشه برام زرد شده. چیه به نظرتون؟ اینجا چی میتونه باشه این؟ بریم اینجا یا نه؟ کوستا رو باز کن. بریم جایی رو نقشه. این آیتم انداختم. سلایم سبز. باید بریم بالا مثل که. آره بریم اشکال نداره چون زرد شده توی مینی مپ. بریم ببینیم چیه داستانشو. آیتم نداری؟ آیتم که دادیم. دفاع کنم منو میگیره؟ بازم میگیره آجی. نفسم گرفت. خب نجاتم بود دمش گرم. سم اومد باز. مرسی حاجی اگه یه وکیشن دیگه بگیریم خیلی خوشحال میشم. اوه اونجا انیمیه کلی. جنگ حاجی. به کی دارین حمله میکنی؟ منم بیام کمکتون. کیه؟ خب مثل که نجاتش دادیم. ریموند. من یک کمکی ازت میخوام. فورگی میگوتم از فکر داره اسکورت وجود بیکوبند سیفتی. کجا میری داشت؟ کجا؟ اونجا؟ کجاست اینجا؟ نمیرسه. بعد بریم اونجا. یه مشتری رو بفرست به اونجا. بزن ولی سری بزنیم اینجا. خب تیرای انفجاری. باید میدونم مثل سری قبلی خیلی اوور پاورد باشن. تو سری قبلی از دستشون در رفت اوور پاورد کردن. البته که گرون بود ولی خب وقتی آخرای بازی میشه حدودا خیلی راحت میتونی بخری اون آیتم های سنگین رو. راهشو پیدا میکنی چجوری زیاد پول در بیاری. بعد کلا یارو مثلا تیر آتیشی میزد دیگه. تیر انفجاری میزد. می‌بینی چی میگم؟ خب اینجا چه خبره؟ تو اینا فکر نمی‌کنم چیز خوبه در بخوری بخواد پیدا بشه. این پسر دلم خواست همین بالا بگیرم پرت کنم پایین. همین چرخو بکنم. خب
بریم به اینجا میده چست خوب عالی است. صبح نمیخواد بشی؟ تیر انفجاری بازم چه جالب. خب آقا این از این کجایی در کجاست چی؟ اومدیم زیر زمین. میگم خدا یکم وقتی سرعتت زیاد میشه گیج میشی دیگه همش داری میچرخی. اینجاست. خب آقا کار که باید بکنیم اینه که این چی میگه؟ سنگ پرت میکنی؟ خب تو نقشه ببینیم یارو پسر کجا میخواد بره؟ اونجا؟ آره ما از این ور میتونیم بریم دیگه. ما از این ور میریم. اوکی. علامت بزن اینجا همه رو پاک کن. علامت اول تو بذار اینجا میخوام برم. علامت اول و بعد علامت ببخشید دوم اینجا. بریم پسر رو ببینیم چی میشه. یکی دیگه همین پسر بود، یه مردکی بود، اونم کمک میخواست، نشد، فرصت نشد برم کمکش کنم. Let us make use of this during battle. I've no doubt it would catch our foes unawares. خب فکر کنم باید اینو بریم بالا، درسته؟ فکر کنم حدس میزنم. بریم آقا، تازه داره جذاب میشه. اصلا میای تو بیرون از چند اصلا باز یادت میره که چقدر بازی جذابیت‌های دیگه ای داره. اینو بردار، سیبو بردار. اینجا بودیم دیگه رسید. بچه بیایید. Our master has given us an order. Surely you do not intend to disobey. اون بالا چیه؟ هیچ نیست. بریم. یا اول پس نیفتیم فقط. اینجا که آبه که آجی. کجا رسیدیم؟ کجا میرسه اصلا؟ میشه رفت اون ور؟ آره. خب فایدهش چیه؟ همه میتونم بپرن این ور؟ او پسرم پرید. تو هم بیا دیگه بس. عالی. پرتقالی لیلی. خب به مقصد اول رسیدیم. یه نقشه رو باز کنیم چی به چیه. خیلی خوب. یه کوچولو دیگه به معنی جاده باز میشه. فایده داره باز شدن جاده، بعید میدونم. بریم اینو بپیچیم راست. گیاها رو بردار. اینا آتم کرفت میکنیم، خیلی مهمه. اوه یا حضرت عباس چیه این؟ یا اول فصل چیه؟ اوه سایکلوپس. وای آجی یه لحظه فکر کنم یک هیولای خطرناکتری چیزیه. برو بالا. اوه انداختنش پشمام. هنوز چی نشده. بخور تو دیوار. خفنه. اوه آجی سم دهنشو سرویس کنه. سم برای سم یه قدرت گرفتم اصلا سایکلوپ بکشه. اوه سرش خود بود دیوار. افتاد. آها بچه بزنیم با تمام قدرت بزنیم. پشمام مرد. اوه چجوری هم مرد. نفس هم ولی داره میمیره. عالی زدیم شدی. راک بونس. عالی چقدر حالا نه فرصت شد قدرتی هم بزنم. چقدر وکیشن واریور خوبه بچه ها. واریور هم میتونیم برداریم اینا. شوالی هستی. شوالی کی بد بوده تو هیچ بازی بد نبود. تازه من هنوز قدرت چیزی ندارم. اینم از آجی خیلی قویه. یعنی سورسرر واقعا ساحره واقعا داره پاره میکنه. اینجا یه علامت ترجمه اومده بریم چیه. سیکرت توکن. مرسی. کمپ ایول. Now here's a surprise. اونجا یه چیزه. At least all our efforts weren't for naught. Interesting. I shall have to inform my own master of this. مرسی. ممنونم. یه کمپ اینجا بزنیم بچه دورم باشیم. صبح شد دیگه. This is a very steep slope, master. بذار نقشه نگاهی بکنیم کجا. ولش کن. چیز می‌خوایم چیکار. الان دیگه واقعا نیازی نیست. اینو بیایم سمت 2 بعد میایم پایین. اوکی.
میگه میشه پایین رفت ولی بالا نمیشه اومد. اشکال نداره. بچه بریم. بریم. سرسر بازی جان. بچه بریم. بیاین. نداشت. نبرسی. یا برفاز چی بود؟ اینجا پوله مثل که دیده نمیشه با من. خب یه کام زدم که بیان. بریم جلو ببینیم چه خبره. به نظر خبرهایی هست. یه انمی اونجاست؟ او انمی اسکلتون. خب پارش کرد. ممنونم. آجه خیلی گرافیک قدرتی ها خیلی خوبه. حالا گرافیک نمیدونم میشه بهش گفت چی میشه بهش گفت. هر چی که هست خیلی خوبه آجه واقعا جواب. خب نقشه لطفا دوباره. خب یه ذره داریم گم میشیم بچه‌ها. بهتره که گم نشیم. از این برم میتونیم بریم البته. از اونم میشه رفت. از این برم میشه رفت. نه ترجمه برگرد. خب صبح هم داره میشه خوبه. داره صبح میشه. آره هوا روشن شده. یک کم دیگه کلا مسیر روشن میشه. لنترنمون هم میتونیم خاموش کنیم. آبیه چیه؟ اسکلتون ها. آجی میبیننش قدرتی میزنن. عجبا. خیلی خوبا. این همزه این اونجا میگه نمی هست نمیدونم چیه ولی که ما باش کاری نداریم. بردار. اینجا جایی بود که اومدیم. یکم پرت شدیم پس از مسیری که داشتیم میرفتیم. یه رو دیدیم کلا چیز شدیم. ترسیدیم. به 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 بزرگی بازی. عشق است عشق است عشق است. واقعا باحاله. گوت. حالا از اینو نزدم. باید بریم پایین نه؟ آره باید بریم پایین. بپرم پایین بچه. بیاین. بیاین. گرگا دارن اونجا حمله موننن. بچه بیسه گرگا ممکنه بیان گفتن دنبالتون ها. بشین بریم بابا. بشین بریم بابا. اجازه دادم ها. بعد جون میشه. واقعا باید پولی چیزی ما بدیم. بشین. مرسی. بریم آقا. علیه. حداقل شبیه علیه. شبیه فیلم دیکتاتوره. خب بریم ببینیم چه خبر میشه. خب اون داداشمون نیومد تو نقشه‌اش. میبینی زبدرش موند. زردیش موند. یعنی بریم برش داریم بیاریمش. اسکول ما مونده. اینا میتونیم در ضمن آف کنیم دیگه. اکستنگویش. مرسی. خاموش بنه. خیلی جالبه که سربالایی ها رو آروم میره. اومد. دیدم داره حرکت میکنه. آجه گیج و ویج مونده. اینجا نمیشه رفت بالا. یا دیگه بابا ما یک ساعت بگیم دنبال تو. شاسکول من گیر کرده. چیه؟ آقا یه چیزی بگم من کلا باگ ندیدم تو بازی ها. یعنی باگ اون چنانی ندیدم حداقل. حالا مثلا گرگه یه لحظه اینجوری گیر کرد بین اون چیز دیدین ولی مثلا چیزای اینجوری که مثلا خیلی کم هم پیش میاد. شما دیدین دیگه. بازی باگ اون چنانی نداشته. میشه با ما بیای داداش؟ تشریف بیارین. ممنون. عالی. اونجوری چیه؟ آها ولش کن. اینو بازی رو دوست دارم. اونجا چیه؟ اینجا چیه؟ اون ور چه خبره؟ این ور چه خبره؟ حالا چیکار کنیم؟ حالا چیکار نکنم؟ All things considered, I suspect that is something best left alone. Quite right. Let sleeping dogs lie, as they say. خیلی خوب. یه سر صدای ریخت و پشت میاد. حالا معلوم نیست چیه. Goblins, master. دفتی تمامش میکنم. مرسی. اینم که درش سرویس تا لذت دیگه. عالی. به به این هم واکیشن بعدی که منتظرش بودم. دقیقا همینی میخواستم. بریم امانت تموم کنیم و برگردیم به راحتی و
ایزی مانی. چستم سمت چپه. ببینیم چی چیه. یه دونه اسلایم اونجاست. شانست گرفت. یخ چرا میدی؟ باید آتیش بدی اسلایم رو بزنی. یکی داشت. چی شد؟ چیزی نشد. تمام. بیایور. خوبه، عالیه. اینم از این. بندیت. وای دهنمو سرویس کردی حاجی. مرسی. یس بیبی. خیلی قشنگ بود. یکی دیگه لطفا. بذاریم ما بزنیم دیگه بچه، همه رو کشتیم که ما بازی کنیم دیگه. جدی واقعا یه دونه از پانات رو باید کم کنی، خیلی سنگین میشه بازی های اصلا. چه خبر اینجا؟ چیه داداشم اینجا اومده. پرتش کنم عقب، بعد قدرتی. بذارین من بزنم. لازم نیست شما همه رو بکشید. ما هم هستی با ما تو بازی به خدا. چی رو میزنی؟ انمیه بزنش. 350 گل داده ای کیه چیه؟ مورد هرچی هست. اوه یس. عجب حالی داده جی. عجب حالی داد. بعد کشتمت. برو به درک. خب نقشه لطفا. اوه ای بله همه جا رو باز کردیم. اسم روستا چی بود؟ نیبلس نه؟ خب اینو بپیچیم بیایم اینجا. ببخشید دکمه هنوز دستم نیامده. اینو بزنم 1 و 2. پلیس. برو بریم آقا. تمومه دیگه کار جمع. یه روز زرنگه. ایول 200 گل مرسی. دوزدن دیگه طبیعتا. گل مولدم زیاد دارن. اینم باز کنیم چیه توش. عالی. اونیکس اونیکس همیشه فروخت بکنم. به به 500 تا گلدم اینجا. نایس. واقعا همینطور. اینا چیزن. مثلا دور زده شدی. ضربه آخر رو زدم باش. خب بچه بیایی یه دونه از این ریفرستان های دیگه. مرسی. خیلی خواهیم چیز خاصی نداد. Master, I believe I could be of aid here. سمت راست صدای انمی بولاخ میاد. بزنیمش؟ به نظر باید بزنیمش. اصلا راهی هم نداره. چی هست؟ راه که شاید داشته باشه ولی چی هم اون بالا دیدمش همین دور براج. نفر بعد صدای خورناسش میاد. میدونی چی میگم؟ چی ها نمیدونم ولی صدای خورناسش میاد. خب آقا بریم بیاییم. ولی دوست دارم یه اسکورت رفته باشیم. به خاطر همین دارم یه اسکورتی بریم ببینیم اوضاع از چه قراره. بعد با اون یورو پسرم میشه یه صحبتی کرد. یادم یکی از این چیزا تو یکی از این قسمت‌های چیزی بچه بین نریم دیگه. اینا رو نزنیم دیگه. بریم صحبته که کردیم گفت با اون رئیسه صحبت بکن دوباره. کیه؟ نفس کش دهنم همه سرویس کرد. میشه اونجا واین هستی یا بیای؟
رفتیم ها. میخوای بیا میخوای نیا. اومد خوبه. بعضا فکر کنم رفته بالا نه؟ متوجهش نشدم. زود اصلا خالی میشه. اوه خیلی هم احتمال رفته بالا. خیلی زود نفسم خالی میشه. البته اینجا یکم سربالایی هم از طبیعیه. رو سربالایی زره آدم نفسش سریعتر تموم میشه. خب. It is rather narrow here. Be on your guard. We ought to hasten our steps, lest we find ourselves trapped. خب رسیدیم. عالیست. عالیست پرتغالیست. اینجا جایی که باید داداشمون رو میرسونیم. بیا داشت ببینم چی کار میکنیم. Thank you, sir. ممنونم آقا جناب. جانی با میگه ممنون که جونم نجات دادی فلان داستانا. میگه بعد ازت کمک میگم 1500 تا پول. خیلی ممنون واقعا. خیلی خیلی به درد بخور بود. شاسکو. خب بریم اون یارو وکیشن مستر صحبت کنیم. حالا که این همه رو اومدی آیتم نکنیم شاید چیز خریدیم. اینجا یه دونه فروشنده خوب هست. When we first came to this village. Well met, sir. بای کنم چی داری؟ اپل داری و خب اپل ها رو میتونیم بفروشیم. اون اپل ها که برداشتیم اون رو میتونیم بخری باز دوباره بفروشیم. خب خیلی خوب. 50 تا کلا. فکر کنم 350 تا میفروختیم اگه اشتباه نکنم. و آیتم خفن چرا نداریم به صورت. اوه چقدر خوشگله این. شما این رو تو چه شکلی میشه؟ از استایل تو بخوام مثلا تم رنگیش همونه. ترجیح میدم که تم رنگی تو عوض نکنیم فعلا. ولی که به ما خیلی میاد. ببین از رو این میرسیم رو این. ولی 9600 تا پول بدیم براش. پاش او چرا کردی هست. خیلی خوب. اینم از اینم که هیچی. این چیز خوشگلی بود. بذار سل کنیم. ببین اینا الان چجوری اپل عادیه. خب چند تا دارم؟ 6 تا که اینا میتونی بخری به 50 تا. بذار تو کریتیوز بریم. آره بذار اینجا میشه یه جایی نشست. اگه بشینیم فکر کنم این میوه برسه. اینجا بشین. دوزاف کن مرسی. خب حالا بریم تو آیتم ها. این هنوز نرسیده. یه بار دیگه دوزاف کن. از اینجا فریستون میزنیم میریم پایتخت. نگران نباشید. یه دوزاف دیگه. خب شب شد. آیتم اینا هنوز نرسیده. یه بار دیگه. سیت دوزاف. محض احتیاط هم نیست لازم مثلا بشین یه بار دیگه چون میدونم پول میداد و خب خوبه دیگه. مثلا 5 تا داشته باشیم. چند تا داشتیم؟ 5 تا 50 تاش که 20 30 50 هیچ چیز 1500 تا صرفمون. 1500 تا. یه بار دیگه هم از احتیاط میذاریم. اگه اوکی شد که شد نشد ما خدافظی ما. یعنی چی ما این وقت وایسادیم؟ اپلا نرفت که. اوکی نشد. ای خیلی ولش خودش میرسه دیگه. برسیم پایتخت دیگه اوکی. یه روز گذروندیم بازم سریعتر میشه احتمالاً تا برسیم پایتخت دیگه اوکی شد. بریم آقا بریم داخل. یه وقت یه بار با این رو پسر چیزی صحبت کنیم. مردی که اصل کاریه. استدا میکنم دنبال من بیایید. خب حرف خاصی نداشت و اینکه از توی چیزم میتونستیم بریم راستی. از تو از این اصلا نباید بری. در اون ور داره. از این بریم 100 سال طول میکشه تو بری. یه در راه برگردون داشت. Might you consider lightening your pack, Master? Let's see. What can we do without? فکر بکنم این چیه؟ نکن اینا. این دیگه میتونم اینجوری بهتون نشون بدم. ببین این گرایپه. خب چند تا میارزه و بعد اینو ببینیم چند تا میارزه. اون چیز رسیده است. من که بهتون نشون بدم داستان از چه قراره.
گریپ عادی رو 17 تا میفروشه، گریپ چیزو 35 تا میفروشه. خب خیلی زیاده دیگه. حالا اینا هم بپزه فکر میکنم 350 تا میفروختش اگه اشتباه نکنم. در ضمن بچه یه دونه پچ جدیدم داره میاد. یه پچ جدید داره میاد که چیز میکنه. Would you mind coming over here? خب ایسا از کجا رفتیم؟ میشه اون دختره تو این بود فکر میکنم. این کجاست داداش؟ این بریم چون خونه بود نمیدونم. نه اینجا هم رفت. کجا بود پس؟ شاید اینجا بود. یادمه دیگه از همینجا اومدیم دیگه. یکی از همین خونه ها بود. پیداش میکنم. فضا داریم میپز اونجا. پیدایش میکنیم. یه سر به اون بعد بزنیم. حالا که این همه راه اومدیم قطعا یکی بخوایم اینجا خشک و خالی بریم خیلی کار اشتباهیه به نظرم. اینجا هم که نبود درسته؟ یا همینجا بود دقیقا. Follow me if you would. کم شد در مخفیه. کجا میخوای ما رو ببری تو میگی بیا دنبال ما بیا دنبال ما بیا. ولی جان تو همینجا بود. خب ولک بریم خونه دیگر هم یه چک بکنیم. تمام. حتی این خونه توش خالی به نظر میاد. بازم یه سر میزنیم بهش. چرا همینجا بود؟ این دختر اینجا بود. جانتا همینجا بود. حالا از کجا اومدیم ما؟ از این در. Have no fear, master. I'll fare all right without you for a little while. It's not our place to hurry the arisen. Me? Just going for a stroll. خب پس این پسر رو کجا هستش؟ Or you need me. رئیستون کجاه؟ صاحب مغازه کجاست؟ خب اینجا چیه؟ راه برگشته نه؟ آره این راه برگشته. خب کی هستی؟ داره تمرین میکنه من دفعه. نه آقا این نبود. بیخیال. خب بریم تو نقشه. فکر میکنم که بیا نقشه بیرون. اینجا دیگه خبری نیست دیگه. نه مأموریت هامون هم از احتیاط میتونیم همه رو چک کنیم. آقا این چیه؟ اگرستیک هیچ. بعد آره این که تیرکمونه است. عالی. از همینجا میتونیم یه دونه چیز بزنیم بریم اگه اشتباه نکنم. کو بزنم فرستون میشه از همینجا زن. آره بریم به ویلیج هاروی. اینجا هم قرار بودی بعد از یه مدتی سر بزنیم. بریم به سری بزنیم. افتاد تو زمین. نگرفت. جالب بود. نیومدن این رفیقات داداش. پسر اصلی نیومد. نیومد نه. اینجا نیست. جالب بود این نشد اونجا بزنیم. قبلا تو البته فکر کنم چون خورد به سقف اینجوری شد. حالا نمیدونم جایی مثلا سقف بلند باشه میشه یا نه کلا نمیشه راه نداره. Greetings, master. Is this where you've been all this while? Our party is reunited. آیتم لطفا. در ضمن آیتم جدیدم گرفتیم. حالا معلومه چیه داستانش ولی که بریم روستای هاروی مأموریت دارم. پسر گفت بعدها بیاید سراغ ما یه سری بزنیم روستا رو میسازیم و اینا. اونم سری بزنیم بعد این قسمت دیگه کم کم تموم کنیم. در پایتخت در قسمت بعدی می‌خوام بریم به چیز رفقا. در قسمت بعدی میریم سراغ این. اونم فکر کنم کاراکتری هست جانتون. خب اینجا آیتم ها ریسپان نشده نه. خب بریم ما ببینیم روستای هارف چه اتفاقی برش افتاده. فرق کرده نکرده.
آره در قسمت بعدی میریم داخل قصر رو با اون فارس عریزنه صحبت کنیم. ای دختر اینجاست. کوینا سلام علیکم. این اومد. ممنون که اومدید اینجا. ولی باز دوباره سورینا اومدن. این کار اینجاست. برای چی جو بسیدی؟ این هم آقایی که با دمش صحبت کردم داداش. واقعا؟ پس ازت میخوام که لطفا یه بار دیگه کمک کنی. میشه؟ ببخشید سختگیر و این داستان ها. ولی با کمک نیاز داریم. میگه که دوباره از پس اینا بر بیاید. یه قدرتی تمومش کنی ها. اوه مرسی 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 مرسی. ضربه قدرتی. یه ضربه قدرتی. اوه دفاع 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 دفاع. حالا از پشت تمومی. دهنت سرویسه دهنت سرویسه جانو. اوه پرت شدن آقا باجی. هالیوود. تمام تمام. عشقانی آجی دختر اینجا هست. این بل پیداش کردیم. چقدر جالب. خیلی کیف داد بهم. میگه دفعه دوم که به کمک کردیم. شما دوست روستای ما هستید. من بیشتر از این تازه کار کنم. بیا ها بیا این مشکل سامون رو پیدا کردیم. جاناس دلیلش چیه این کار؟ ببین داداشمون رفتش تو بیستن کیو و این داستان ها. این پسری که این ور بذاریم دیده میشه تو تصویر. اینا چند بار بهت گفتم نباید بری اونجا، ولی هر دفعه این داداشمون باید دماغشو همه جا بکنه. مشخصه تقصیر همینه که سورینا تک کردی. سورینا تک حمل کردن. ببخشید مثلا منظورم نبود که کار بکنم. کی به یک گربه انتقاد میکنه؟ جاناس لطفا اینجوری صحبت نکن. به نظر که همه مشکلات تقصیر همین گربه‌سانانه. بعد شما انسانان بعد همش از پس همه مشکلات رو باز برامون رفع کنید. جاناس لطفا اینقدر بی تربیت نباش. ببخشید روز بخوام. به نظر اوضاع خیلی خوب نیست این داستانا. در بهترین موقع مونت محکم اومدی کمک چون کردی این داستانا. امیدوارم که دورم دیگه رو ببینیم. خب بذار ببینیم کینو یه سری بزنیم. آقا رئیس بزرگو پیدا کنیم. ولکن اجازه بدین. واو چقدر نایسه. خیلی نایسه. الان دختر خانم‌ها دیگه که نگاه میکنن این قسمت رو عشق میکنن با این لباس. فکر کنم خوشگل بود. اوه این هم میره روش. اوه خیلی جذاب میشه. ولف کیپ، فدرد شال، ازور شال، واترفال شال. اینم خیلی خوشگل. از این خوشم میاد واقعا. بخرم اینو. بخرم پولشو دارم. خب آقا تمام. بریم به سلطان سر بزنیم. سلام جیگر طلا چطوری؟ باورم میشه اینجا میده. نکنه دنبال من بودی. من دیگه نمیتونم به مل برگردم. نه تا زمان نمیتونم جو بگم تا زمانی که اجدا پیداش بشه این داستان ها. این روستا همونقدر آسیب دیده. میخوام اینجا بمونم تا بالاخره یه سر نخی پیدا کنم این داستان ها. لطفا به همه بگو که من قربونشون میرم توی روستامون. به زودی هر چه سریعتر برمیگردم. خیلی خب یه صحبت دیگه شش. میگه کم کم ولی آروم آروم دارن مردم برمیگردن به اینجا، به این روستا. میگه اسم من هیچ وقت پاک نخواهد شد. یعنی اون چیزی که مسئولیت به چشم میبینه تا اینجا اوکی کنه. اما حرف قدیمی رو زد که من اینجا میمونم و این داستانه. یه بار دیگه صحبت کنیم. نمیدونم یک جایزه چیزی بدیم. نه خیلی خب ما میگه که پیداش کردیم و الان میتونیم که خبر بدیم به روستاییان و بگیم آقا اوضاع یکم بهتر شده. مردم هم دارن اینجا برمیگردن. احتمالاً در آینده اوضاع بهتر هم خواهد شد. خیلی خوب
مثلا اینجا کم کم روستا رو برگردونن و حالا باید ببینیم چی پیش میاد. یه دونه مرچنت هم اونوره، بذار ببینیم صحبت بکنیم. خب این کلا خوب میده ها. فریستان هم میده. اینا باشه شاید در نهایت مثلا کم بیاریم فریستان و اینا، بعد از طریق همین چیز میکنم. با این دخترم صحبت کردم و با اینم یک صحبتی بکنیم. هیچی. اینم که اصلا کلا آدم رو مخیه. اون گربه هم فعلا خبری نیست ازش. خب بریم آقا. بریم. خیلی خوب. بذار ببینم کوستا چی شد. میگه به لنارت بگو که آلریکا کجاست. این داستانه که تازه اوکی شده، فعلا دیگه این کاری نداریم. من ترجمه از پایین بریم بالا. یعنی که روف پسر چیزه بود که اونجا دیدیم. کلا علامتی هم جلوش ندید، احتمالاً هیچ وقت از بین نمیره. ساوران رو باید بریم، ترایل رو باید بریم، این دوتا رو باید بریم. اینو بریم انجام بدیم. اینم باید بریم انجام بدیم. این دوتا رو انجام بدیم قسمت تمام. خب یه فریستون لطفا و استفاده کن بریم سراغ ورنورث. حرکت. آقام تمام شده. حالا آقا امروز آقا باشگاه وقت نمی‌کنم برم. یک ویدیو عقبم و خیلی بهم فشار داره میاد. بعد یه ویدیو گفتم جلو که رو قلتک باشم. دیشب تا ساعت 5 6 من ویدیو رو دهنم سرویس شد تا تونستم بالاخره ویدیو رو آپلود کنم، چون دوست دارم سر حرفم بمونم. اگر میگم آقا ساعت 9 ویدیو میذارم تا فلان و الوبل، همیشه این کارو بکنم. راجی دوست ندارم این حرفو بزنم بعد پاش پایین نستم. خب سلام علیکم. Yes sir. بفرما دیگه چی میخوای؟ Have you procured what I asked? چیزی که خواستم برام آوردی؟ واقعا خیلی خوبه، ممنونم. ولی نمیتونم برات کاری بکنم و کمکی بهت بکنم. ببخشید. دیگه الان باید برگردم به سر کارم. ولی به عنوان تشکر میتونم بهت یه دوری بدم تو فضا. ولی اگه وقت داری و دوست داری با من بچرخی. حالا حتما. میگم با عنوان افرادی که اینجا کار میکنیم، گریشیوس هند، اسمشون گریشیوس هند، دستان بخشنده، و کلا سعی میکنیم به بقیه کمک کنیم این داستان ها، ولی هر از گاهی کافی نیست کمک ما. میگه شاید یاد بیاد که یک پدر مادر اینجا اومده بودن و این داستان ها به الان گربه رو میگن. بیچارن اونا، خیلی سختی کشیدن. حالا بچه کوچکشون هم مریض شده. میگه که یه دکتر اومده خوبش کنه ولی پول نشدنش بده. به خاطر همین دادنش دستم. خب به نظر بعد بریم دنبالش. خب قبل از اینکه بریم دنبالش طبیعتا یه سیو بزنیم. به عرض 2 ساعت رسیدیم. خب بریم ادامه قضیه. 3 2 1 یالا. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ با اجازه. این همون پسر است؟ اینجوری میکرد. این آقا دوزه. اسمش لوبومیر هستش. ما هر دارویی که اون دکتر گفته دادیم بهش خوب نشون اینا. میگه حقیقت چه بخوای من احساس میکنم دکتر حقیقت رو نمیگه، عادل نیست. و یه جوری دارم مجبور میکنم که همون دارو که میدن رو بخریم این داستانا. At any rate, I'd best continue on my rounds. Pray, stay as long as you wish. ولی خب قطعا شما ممکنه که فکر کنید که مثلا این موضوع خیلی اونقدری که من میگم بد نباشه، ولی که راحت باشید من برم برگردم به سر کارم. بیایید. باید دارو آماده کنیم. به لطف کاری که این داشت کرده.
آی تو کمکم کن. دیگه خواهر اینجا خیلی موقومم ولی من هر روز داره حالم بدتر میشه، ضعیف‌تر میشم. میگه که قبلا فقط یه سرماخوردگی کوچیک بود، الان دهنم سرویس شده، اصلا کلا نمیتونم تکون بخورم. اون تخت خالی می‌بینی؟ یه مرد پیر اونجا خوابیده بود و چند روز پیش داشت میگفت حالم داره بهتر میشه و خیلی زود میتونم از اینجا برم و حالا اون احتمالا مرده. میگه یه چیزی در مورد اینجا درست حسابی نیست، درست نیست. میگه اگه مثلا اطلاعاتی کسب کردی و اینا بیا به من بگو که چیه داستان تا من ببینم چی کار میشه. احتمالاً داداشو یادتونه یه دری اون پایین بود میرفتیم بسته بود، یه سر صداهایی میومد. من حس میکنم اونه. بزن بریم ببینیم چی میشه. اینجا نبود، این سم بود. داره آها نکن صدا میاد، درش بسته است هنوز. بذار یکم بریم با این اون صحبت کنیم چی میشه. به خونه یه رو شرافتمنده هم باید صحبت شبیه همه هم بسینم. یه چه خبره؟ با اکثر این کرکتر فکر کنم میشه رومانس پامنس داشت. لوتی یه تو دوست لوبیمر هستی؟ روزای بهتر از این داشته. میگه که صحبت اینجا که بفرشه به پایین، طبقه پایین و اگر حالش بهتر نشد میگه جایی که تمام بیمارهای اساسیمون اونجا هستن. هیچ کدوم از خواهرای دیگه نمیتونن برن اونجا. She gives the patients a special medicine. I know not what kind. At times I hear strange cries and moans drift up from below. میگه که اون به نظر یک داروی خاصی بهشون میده ولی که هر از گاهی یک صدای عجیب غریبی از اونجا میاد. ولی حقیقتشو بخوای کسی که اونجا مریضن دیگه طبیعتا که ممکن تحت تاثیر باشن. آجی سمیون اون پشت چقدر جذاب واسه، ولی که من براشون نگرانم و این داستانو. خب با لطفی صحبت کردیم، بذاریم بعدش چیه. این دوتا هم یه صحبتی داشته باشیم. خیلی خب رودبک لودیمیر برو با اون گربه دوباره خبر بده. سلام علیکم. So, the worst of us are taken to the basement. یه بس بدترین ها میبرم به زیرزمین. احتمالا همین جایی که من صداشون شنیدم این داستان. چی؟ میگه خانه نمیتونم برم؟ میگه عبس نمیتونه بره تو اونجا؟ احتمالا اگه راضی باشه قطعا عبس هم میدونه. میشه بیشتر از این هم ادامه بدی؟ بعد بفهم که اونجا چه خبره. آره حتما ممنونم ازت. میدونم اینجا دروغ زیاد دارن میگن، بعد بفهمیم چیه. But if you do find aught amiss down in that basement, it must be the abbess's doing. هرچی پایین که احتمال کار عبیسه. Will you help me see to it that just see I've already reported my suspicions to the sentinels and we've arranged a signal. If you apprehend the abbess, they'll know to come and arrest her. So I beg you, sir, find the evidence you need. یه اطلاعات کافی پیدا کن تا بعد بیان یه رو دستگیرش کنن. خب. Get to the bottom of what is happening at the gracious hand. We shall have to acquire evidence of any misdeeds. هر اتفاق بدی که افتاده رو بعد پیدا کنیم چه خبره این داستان. خب اجازه بدید یه کار دیگه کنیم. من الان دیگه حقیقتا ترجیح میدم برم به اون نوبلی یه سر بزنم و بقیه ماموریت‌ها رو اجازه بدید بعداً بریم. مخصوصا ماموریت این جدیده که باز دوباره پیش اومده. نکن این جدیده دیگه. بریم ببینیم پسره چیکار کرد، دختره چیکار کرد، یه خبری ازش داشته باشیم و این قسمت رو تمام کنیم بقیش برای قسمت بعدی باشه با عزت. خب بذار بریم. در ضمن وکیشن مستر هم میتونیم بریم یه ذره لول اپ اون رو بگیریم. طبیعتا
نیازم داریم بهشون. سمیه هم فکر کنم لول اپ شد. یه ذره سیکرت توکن که دارم، بیا اینو بگیر. خب من قدرتی گرفتم ولی من بیشتر دنبال اینها. میگه مربع رو نگه داری و بعد ول کنی پرتشو میکنه بالا. خیلی خوبه بگیرش. استیل فاندیشن میگه که اینم خوبه. متل گرفتیم. خب متل گرفتیم. این متل بچه‌ها میزان دمیجی که بهتون وارد میشه فیزیکی خیلی کم میکنه. تو همه چیزا میتونه کمکتون باشه. معمولا من خودم تو سری قبلی این کارو میکردم و این یکی هم باعث میشه که بقیه بهت حمله کنن که قطعا نمیخوام که داشته باشمش. آقا نمیخوام که داشته باشمش، پس بنابراین نمیگیرمش. و عجب اینم جالبه. میگه اگه دفاع کنی اینجوری میشه اینجوری میشه. و نمیدونم یه دست دیگه من دوست دارم با این بریم حقیقتا. بزن قدرتیاشو بگیرم یه دست دیگه با واریور بریم. واریور واقعا حال داد. اینم قدرتی خوبیه. اون که خیلی عالیه ولی که اون که با شیلد میزنن خیلی نیستم. شیلد بچه قدرتیش باز شده ازش ولی ازش 2 تا قدرت میزنه. خب خوبه. اینم خیلی خوبه. اسپرینگ بورد چیه؟ یکی رو پرت میکنه بالا. چه بال. ولی که من حقیقتا اون هوایی که لازم دارم اونو لازم دارم. سرعتی لازم. به جای شیلد باش میتونیم یه چیزی جدید بگیریم که با شیلد میزنه. قطعا بیا اینجا. قطعا بیا اینجا. عالی عالی عالی. خب اینم از این. کورهاش هم گرفتیم. تو چی داداش؟ تا قدرتی مدتی نری بگیریم. رویجینگ فلان و اینا. اینم که هیچی. اسپریتو نه قدرتی جدیدی نداری که بخوای بگیری. اوکی. تو از توی این فایتر در ضمن چیزو گرفتی دیگه. متل گرفته. برام کمتر دمیج می‌کنه. خب اوکی ما خودمون آپگرید کردیم به اندازه کافی و اجازه بدید بریم چیز کنیم. به اون اشراف زاده سری بزنیم. شب هم هست. فکر می‌کنم شبانه هم باید بریم جاش. و یه قسمت دیگه هم دوست دارم که حقیقتا چیز باشیم. واریور بازی کنیم. واریور واقعا چسبیده. اومده. یه پسر جوان برنگشته. لطفا پیداش کن و سالم برش گردون. تو کمکش میکنی ریزم مگه نه؟ قطعا. خب بعد بریم پیداش کنیم. دم شما گرم. مرسی ممنون. آره کمکش میکنم. با تو صحبتی نداریم. اینم حرفی نداره. بعد بریم سباسچی هم پیدا کنیم که احتمالاً تو نقشه برو. بعد بریم سمت ملو دیگه. اینجاست تو مسیره. آره حالا بعد تو قسمت بعدی میریم سراغش. ولی قبلش تو قسمت بعدی قطعاً ماموریت اصلی میریم که بعد بریم توی قلعه قبل از هر کار دیگه. و فعلا بریم برای تمام کردن این قسمت وسط میدون کاربارا رو کرده باشیم. همه چی اوکی شده باشه و بعد در قسمت بعدی باقی داستان رو ادامه خواهیم داد. خیلی خوب رفقا اینم از این. خیلی خوش گذشت. حال داد واقعا به من. امیدوارم که شما حال داده باشه. فکر کنم 2 ساعتی شد دور هم بودیم. با اجازهتون بریم ما نهار رو بزنیم. دست پلو داریم و اینجوری. اگر نظری پیشنهادی دارید حتما تو قسمت کامنت به من بگید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از سریا. نقدهاتون هم قطعا همیشه خواهم خوند و جیگرتون رو دمتون گرم که همراه من بودید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. در قسمت بعدی ببینید. بدرود.